سلام و درود خدمت همه عزیزان چنل ترسناکیم. امیدوارم حال دلتون عالی باشه. بدون معطلی بریم و داستان امشبو بشنویم. شما هم لایک و کامنت رو فراموش نکنید. من تو یکی از شهرهای تهران زندگی میکردم. اونجا تو کار املاک بودم و اطراف شهر زمین و خونه خرید و فروش میکردم. به اجنه و جن و پری اعتقاد داشتم و چندین نفر رو میشناختم که تو همین ایران بار و بندیلشون رو بستن. خلاصه اون طرف شهر یه زمین وجود داشت. رفیقم زنگ زد و گفت که مجید میخوایم اینجا رو بفروشیم، اگه میتونی مشتری بیار سر وقتش. قبول کردم، ولی وقت نشد که یه سری بهش بزنم. 2 هفته گذشت که دیدم گوشیم زنگ خورد. به طور کل زمین رو فراموش کرده بودم. اوکیش رو دادم و چون فاصله آنچنانی نداشت با ماشین خودم نرفتم و همون حین عموم زنگ زد که احوال پرسی کنیم و ماجرا رو بهش گفتم و گفت خب دوست منم همین امروز میره اون طرف، اگه میخوای بهش بگم که با هم دیگه برید. قبول کردم و گذشت تا وقت رفتن شد. با دوست عموم آشنا شدم و موقع سوار شدن انگار کسی پشت سرم گفت که سوار نشو. بدون اینکه حتی فکری بکنم سری سوار ماشین شدم. کسی پشتم نبود و این صدا یه چیز تو مایه های یه پری بود، خیلی ناز و لطیف. همینطور تو شوک بودم که نیم ساعت بعد رفتنمون از شانسمون خوردیم به پلیس راه. موردی نداشت ولی وقت کافی نداشتم. ماشینو زد کنار و پیاده شد. من تو ماشین بودم. پلیس اومد کنار ماشینو گفت که تو هم پیاده شو. بدون هیچ حرفی پیاده شدم و نشستم کنار جدول. دوست عموم اومد سمتم و یه مشمع مشکی دستش بود. بهم گفت یه دقیقه نگهش دار، من الان برمیگردم. بازم همون صدا بهم گفت که نگیرش، قبولش نکن. واقعا تو تعجب بودم و هزاران سوال داشتم، ولی دفعه قبل به حرفش گوش نکردم. بذار این دفعه رو گوش کنم. هر چقدر اصرار کرد من قبول نکردم و پلیس اومد کنارمون. رنگ و روی دوست عموم سفید شد و کاملا همه چی معلوم بود. پلیس گفت چی تو مشمعه؟ دوست عموم گفت مال من نیست، مال اینه. چشمای من گرد شد و انکار کردم که مال من نیست. شانس آوردم پلیس مشمع رو تو دست من ندیده، وگرنه کارم تموم بود. پلیس مشمع رو ازش گرفت و بازش کرد. داخل مشمع دست بریده‌ای بود که تو دستش کلی طلا و علنگو بود. پلیس به همکاراش خبر داد و ما رو بردن بازداشتگاه. از ترس چنان دست و پاهام سرد بود که حسشون نمی کردم. اصلا باورم نمی شد که برای کار نکرده باید شب و اینجا بخوابم. اجازه زنگ زدنم نمی دادن و شب و بی دلیل و منطق اونجا خوابیدم. خواب دیدم که یه زن خوشگل و جذاب روبرون وایساده. وقتی حرف زد فهمیدم همون صدایی بود که گفت سوار نشو. بهم گفت مگه بهت نگفتم سوار نشو؟ چرا سوار شدی؟ من همینجوری با تعجب نگاهش میکردم. گفت فردا میبرنتون دادگاه، از خودت دفاع کن. چشمامو باز کردم که دیدم سرباز گفت هر کس نماز میخونه بلند شه. ازش خواهش کردم که یه زنگ بزنم. بچه با مرامی بود. قبول کرد و کار ما رو راه انداخت. زنگ زدم به عموم و گفتم این دوستت ما رو بدبخت کرد. دستی داشت ما رو اعدام میکرد. عموم تو حالت خواب آلوده بود که نفهمیدم چی گفت و باید سریعتر گوشی رو قطع میکردم. به خاطر هیچی افتادم قعر زندان. دیگه خوابم نبرد و منتظر صبح موندم که بریم دادگاه. من فکر میکردم که با یه دادگاه کار تموم و آزادم، ولی چندین مرحله رو باید میگذروندیم و بعد دادگاه اول چیزی نصیبمون نشد. ما رو فرستادن پیش کله گنده های زندان. روزام سخت میگذشت و اصلا آسون نبود. یارو میخواست مشمع رو بده دست من و بپیچه و بره، من بمونم و طناب دار. حتی اونجا ازم پرسیدن که این آقا رو میشناسی؟
من گفتم که نه، توسط عموم باش اومدم اینجا. ولی دوست عموم کامل اسم و فامیلیم و کجا زندگی میکنیم رو میدونست. دونستن اسمم عادی بوده، حتما عموم گفته، ولی بقیه چیزا چی؟ همه چیزو در موردم میدونست. دستم بسته بود و انگار متهم من بودم که مثلا دروغ گفتم و نمیشناسمش. خلاصه سرتونو درد نیارم، بعد 1-2 ماه بیگناهیم ثابت شد و اون یارو موند همونجا و دیگه ازش خبری ندارم. نمیدونم پری بود یا چی، ولی خیلی هوامو داشت و توی مدت کمکیارم بود. نمیدونم به خاطر کدوم کار خوبم بهم کمک میکرد. تو زندان وقتی همه خواب بودن میومد کنارم و مینشست. باهاش حرف میزدم و کمکم میکرد. همه چیو جلو بهم میگفت و سعی میکرد که بهترین باشم. از همه اینا بگذریم. اون مرد 1 سال تو زندان بود و برای آخرین دادگاهمون رفتم. اونجا حرفایی زد که من مو به تنم سیخ شد. واقعا حرفاش چنان شوکه کننده بود که همونجا سر پا یخ زده بودم. تو دادگاه اعتراف کرد که همه اینا زیر سر عموم بوده. اونا کاری به عموم نداشتن و مقصر اصلی دوستش بود. بعد اینکه این جریان رو فهمیدم واقعا تا چند دقیقه قفل کرده بودم. عموم چرا باید منو به درد سر بندازه؟ اول تصمیم گرفتم که کاریش نداشته باشم، ولی حس انتقامم بالا گرفت و باید یه جورای خودمو خوشحال میکردم. عموم خبر نداشت که من میدونم کارونه. بعد زندان و دادگاه هم صداشو در نیاوردم و کاریش نداشتم. حتی اون پری هم درباره این که کاری باش داشته باشم یا نه چیزی نگفته بود. شاید به خاطر مال و ملل من این کارا رو کرده که به همه چیز صاحب بشه. واقعا نمیدونم. بعد چند وقت خوابی دیدم که منو از خود بیخود کرد. چند تا موجود که معلوم نبود چی بودن دنبالم میکردن و من بدون اینکه لحظه ای وایسم فقط میدویدم و فرار میکردم. همینطور توی تاریکی فرار میکردم که رسیدم به بنبست. دیگه راه فراری نبود. نزدیکم شدن و یکیشون رفت توی جلدم. اینو کاملا حس میکردم. حتی توی خواب هم نفس میزدم. توی مغزم چیزی شنیدم. هرچی که بود چیز جالبی نبود. حس میکردم هرچی که میگفت و باید انجام میدادم، وگرنه اتفاق بدی میافتاد. برعکس پری قبلی که ازم محافظت میکرد، این شی به هم آسیب میزد. طوری بود که چند روز کار نکردم و به خودم استراحت دادم. به گفته یکی از دوستان گوش کردم و رفتم سر وقت ملا ناجی. مرد با شرفی بود و چند باری هم اسمشو شنیده بودم. ماجرا رو بهش توضیح دادم و یه دعای بلند برام نوشت. 2 قطره از خون دستم و هم مالید بهش. چند تا دعا هم خوند و 1 ساعت گذاشتش روی آتیش. به هم گفت که اگه این دعا بسوزه یعنی وضعت وخیمه و اونا خیلی قوی ترن و اگه سالم روی آتیش بمونه همه چی رو درست میکنم. با ترس و اضطراب توی حیاط خونه‌شون نشسته بودم و کارهای عجیبش رو تماشا میکردم. نمیدونم این چه دردی بود که افتاده بود تو جونم. مریضی شدیدی گرفته بودم. بگذریم. ملا ناجی آتیش کوچیکی برملا کرد و بعد 5 دقیقه دعا رو گذاشت روی آتیش. باور نکردنی و عجیب بود. کاغذ اصلا نمیسوخت و سالم روی آتیش باقی مونده بود. ملا ناجی با ناامیدی یه نگاهی بهم انداخت و منم ناراحت از این مصیبت. حتی دیگه اون پری هم نبود که کمکم کنه. ملا ناجی ازم خواست که چند شب داخل مسجد بمونم، شاید با کمی ذکر و نیاز بتونم از بدنم خارجش کنم. برخلاف جن‌زدگی‌های دیگران من کاملا آروم بودم و هوشیار. انگار فقط تو بعضی از مسائل دخالت میکرد و منو کنار دیگران شرمنده میکرد. به حرفش گوش دادم و 4 شب توی مسجد خوابیدم که هر 4 شب پر از داستان بود. از شب اول بگم براتون، چون تو محله ملا ناجی غریبه بودم. شب اول کنارم مون که نترسم و با محیط کنار بیام. مسجد
خیلی بزرگ بود و چند تا اتاق برای غذای نظری و چندین سماور بزرگ هم تو اتاق بغلی داشت. همونجا پای منبر نشستیم و با ملا ناجی هم صحبت شدیم. واقعا یه حس عجیب داشتم که انگار کسی داره نگاه میکنه. مدل و در اتاقا جوری بود که مستقیم چشمم میخورد بهشون. انگار یه موجود قد بلند تو اتاق بود که سرشو از بالای در می آورد بیرون. اخلاق من و رفتارام دقیقا مثل بچه ها بود. اون موقع از همه چیز و همه کس می ترسیدم. به ملا ناجی اشاره می کردم ولی اون می گفت که چیزی وجود نداره. به هم گفت که مشخصات اون موجود رو بهش بگم شاید بدونه که از کدوم طایفه است و من گیر چه قومی افتادم. تو تاریکی به کمک نور چراغ برق که از پنجره میتابید یه چیزایی میدیدم. کله بزرگ و هیکل گنده‌ای داشت. راحت 5 برابر هادی چوپان میشد. انگار داشت قایم موشک بازی میکرد. هی نگاه میکرد و غیب میشد. چون آسیبی به هم نمیرسوند زیاد ترسی نداشتم و خواستم که زودتر بخوابم و نادیدش بگیرم. مسجدشون پر از امکانات بود. یه اتاقی هم داشتن که هر یکی از اهالی محل یه دوشک و بالشت و پتو اهدا کرده بودن برای مهمونا. چون مسجد بین راهی بود مسافرای زیادی داشت ولی تو این 4 شب اصلا کسی نیامد و به چشمم نخوردن. خلاصه اون شبو با اون کله گنده گذروندیم و صبح شد. نزدیک طلوع آفتاب یه حالت عجیبی بهم دست داد. بلند شدم و رفتم سمت دستشویی و استفراغ شدیدی کردم. جوری بود که حتی ملا ناجی هم با صدای من ترسید و اومد سمتم و گفت حالت خوبه پسر جان؟ تو اون شرایط نمیتونستم جوابشو بدم و با اون کردن منظورمو میرسوندم. متوجه شدم که خون بالا می آوردم. چشام گرد شد و سریع ملا ناجی رو صدا زدم که بیاد داخل. با اشک و ترس استفراغ خونیمو نشونش دادم و گفت هیچی نیست ولش کن بیا بریم حالت بهتر میشه. بهش گفتم خون بالا آوردم یعنی چی که چیزی نیست؟ بهم نگاه چپی انداخت و گفت تو که چیزی بالا نیاوردی. چشمامو چند بار باز و بسته کردم که دیدم حق با اونه. هیچی نبود ولی من کاملا حس کردم که چیزی ازم خارج شده. با ترس و نگرانی برگشتم سر جام. همینطور تو فکر بودم که ملا ناجی گفت ساعت 1 حاجی میاد مسجد میتونیم از اون هم کمک بگیریم. به حرفش گوش کردم و منتظر موندیم تا ساعت 1 بشه ولی از حاجی خبری نشد. ملا ناجی چند باری بهش زنگ زد ولی انگار نه انگار. چند ساعت بعد خبرها اومد که حال حاجی وخیم و بردنش بیمارستان شهید باکری. من با خودم فکر میکردم که حتما این قدم منه که این اتفاق افتاده. شاید حاجی میتونست من راهنمایی کنه ولی حیف. همینطور با بیمیلی و اضطراب وقت میگذروندم و از خدا طلب کمک میکردم. به کسی آزار و اذیت نرسونده بودم ولی حکمت این کار خدا چی بود نمیدونم. کم کم وقت اذان مغرب شد و جماعت بعد نماز خوندن از مسجد خارج شدن و نوبت شب رسید. شب دوم برای ملا ناجی کاری پیش اومد و با کلی عذرخواهی رفت و منو نصف شبی تنها گذاشت. حتی کسی هم نبود که لاغر کنار من بمونه و من تنها نباشم. توی مسجد به این بزرگی فقط خودم بودم و خودم. هی اسم خدا رو زمزمه می کردم که یکم از ترس و اضطرابم کم بشه. ساعت حدوداً 9 بود که اشتهام کمی باز شد. رفتم آشپزخونه 2 تا تخم مرغ برداشتم که حداقل گشنه نخوابم. مشغول درست کردن غذا بودم که صدای باز شدن در مسجد به گوشم خورد. لبخند اومد رو لبم و از همونجا داد زدم ملا ناجی املت میخوری؟ چند ثانیه صبر کردم ولی صدایی ازش نشنیدم. لبخندم خشک شد و به سمت ورودی مسجد رفتم ولی خبری از ملا ناجی نبود. با ترس در رو باز کردم ولی هیچ کس بیرون نبود. ولی من صدای باز شدن در رو شنیدم. به قدری هول شده بودم که اصلا غذا یادم رفت و تا اومدم برم سراغش دیدم که بوی سوخته کل مسجد رو برداشته.
بیمیل شدم و دیگه چیزی نخوردم و همش منتظر ملا ناجی بودم که بیاد و نگرانیم کمتر شه. رفتم سر جام و نشستم که بلکه حالم بهتر بشه. نور ماه کامل داخل مسجد می افتاد. از پشت پنجره ها انگار چیزی دیدم. یه سایه که با سرعت زیاد سریع رد شد و رفت. به سمت در نگاه کردم که دیدم در آروم باز شد. تپش قلب شدیدی گرفتم و میخواستم طبیعی جلوه کنم. توی تاریکی در بسته شد و اون شخص جلوتر اومد تا دیدم ملا ناجیه. نفس راحتی کشیدم و وقتی نزدیکم شد تازه فهمیدم که خواب بودم. هنوز نصف شب بود و ازش خبری نبود. با ترس و اضطراب اون شب رو گذروندم و نفهمیدم که کی صبح شد. وقتی چشامو باز کردم دیدم که ملا ناجی کنارم خوابیده. یکم خیالم راحت شد و اون شب زیاد اذیت نشدم تا اینکه شب سوم و چهارم فرا رسید. دوستان ممنون که تا اینجای ویدیو رو تماشا کردید. با لایک و کامنتاتون بریم برای ادامه ویدیو. شب سوم فرا رسید. هیچ وقت اتفاقات این دو شب یادم نمیره. بریم و ادامهش کامل گوش کنید. اون شب از قبیله اجنه به هم حمله شد. اینو ملا ناجی به هم گفت و کامل درکش کردم. تو خلوت خودم نشسته بودم و از خدا کمک میخواستم که یهو همه جا تاریک شد. انگار من به یه جای دیگه منتقل شدم. دور و برم رو که نگاه میکردم هیچی نبود و فضای بزرگی با هیچ صدای سکونت میکرد. یه نفر جلوم سبز شد، مثل اینکه رئیسشون بود. حرفی نزد و فقط به هم خیره شده بود. قد بلندی داشت و با انسان خیلی فرق داشت. پایی نداشت و روی سرش یه شاخ کج بزرگ بود. بعد چند ثانیه محو شد و دیدم که چند تا اجنه کوچیکتر اومدن سمتم. قدشون حدوداً 1 متر میشد با چهره ترسناک و عجیب. باور داشتم که اصلا خواب نیست. همه چیز کاملا طبیعی بود. بعد اینکه اومدن سمتم از ترس چند قدم به عقب برداشتم و سریع فرار کردم. هیچ چیز مشخص نبود و من فقط میدویدم. پشت سرمو که نگاه کردم دیدم به یک باره کسی پشتم نیست. همونجا سر جام وایسادم و منتظر موندم که این کابوس تموم بشه. فقط منتظر بودم که تموم شه و من برم پیش کسی دیگه‌ای برای درمان. حس و حالی که داشتم اصلا قابل بیان نبود. به خودم اومدم که دیدم ملا ناجی بالا سرم و با حرکات و صدای من بیدار شده. یه دعای خونده بود که من تونستم خلاص بشم. با ترس و عرقی که کرده بود به هم گفت حالت خوبه؟ به نشونه تایید سرمو تکون دادم و نفس راحتی کشید و گفت فردا شب اوضاع یکم فرق میکنه. گفتم خب این یعنی چی؟ چه اتفاقی قراره بیفته؟ با ناامیدی گفت اونا خیلی قوی تر از منن. الانم شانس آوردی که خلاصت کردم، وگرنه تا آخر عمر برده و دست پرور اونا می شدی. بدنم یخ کرد و گفتم خب اینا رو ولش کن، امشب قراره چه اتفاقی بیفته؟ تا اومد چیزی بگه گوشیش زنگ خورد. سریع و با عجله از مسجد رفت بیرون. آخه ساعت 2 شب کی میتونه باشه؟ خلاصه جواب سوالم رو نگرفتم و رفت. اون شبو به سختی گذروندم و تنها موندم. هر لحظه که به حرف ملا ناجی که گفت امشب فرق میکنه فکر میکردم کل تنم به لرزه در میومد و بعضی وقتا خودم رو تسلیم میکردم. طبق گفتهاش که گفته بود من نمیتونم باشون مقابله کنم، خودم رو بازنده این بازی میدونستم. صبح کلی منتظر موندم ولی خبری از ملا ناجی نشد. مثل اینکه واقعا قرار بردشون بشم. دیگه امیدی نداشتم و همینطور گذشت تا اینکه شب شد. شب 4 کمی متفاوت و ترسناکتر از قبلیا بود. نفهمیدم چجوری ولی یهو به خودم اومدم که دیدم توی صف وایسادیم و روبرومون یه نفر که چهره‌ای نداشت حرف میزد. اصلا متوجه حرفاش نمی شدم. تو اون وضعیت سرمو نمیتونستم بچرخونم و کنارمو نگاه کنم. بعد چند دقیقه
حرفاش تموم شد و با لحن و صدای عجیب همگی یه چیزو تکرار کردن. مثل صلوات خودمون بود، ولی با این تفاوت که اصلا متوجهش نمی شدم. همشون به یه سمت رفتن و منم خیره نگاهشون می کردم که از پشت به هم اشاره کردن که حرکت کنم و دنبالشون برم. همین کار رو هم کردم و دنبالشون رفتم. همه صحنه‌هایی که می دیدم عجیب و ترسناک و کاملا واقعی بود. همه با هم به یه جایی می رفتیم و هیچ چیز معلوم نبود. یکی از اونا اومد کنارم و نگاهش کردم که دیدم ملا ناجیه. بدون هیچ حرفی سریع به هم اشاره کرد که دنبالش برم. همین کارو کردم و از بقیه جدا شدیم. اون مکان یه جورایی سربسته بود و سقفش خیلی بزرگ بود. همگی یه لباس به تن کرده بودیم و قیافه هاشون منو وحشت زده می کرد. یکی از یکی ترسناکتر. خلاصه با ملا ناجی از اونجا خارج شدیم و وقتی پشت سرمون نگاه کردیم دیدیم که همگی دنبالمونن. با سرعت به سمتمون میدویدن و ما هم سریع باید از اونجا خارج می شدیم. رفتیم جلو و جلوتر تا رسیدیم به آخر خط. یه دره تاریک بزرگ. راه دیگه ای نبود. ملا ناجی سریع دستمو گرفت و با همدیگه پریدیم داخل دره. همه چیز به قدری واقعی بود که با برخوردم به زمین احساس درد کردم که وقتی چشامو باز کردم دیدم کنار ملا ناجی توی مسجدم. اونم چشماشو باز کرد و وقتی دید به هوش اومدم خدا رو شکر کرد. بهم گفت که اونا میخواستن تو رو برای خودشون کنن. من سریع فهمیدم و جلوشونو گرفتم. بعد اون اتفاقات خودم رو سپردم به خدا. خدا رو شکر با چند تا معجزه و نذر و نیاز شفا گرفتم و الان دیگه حالم خیلی بهتره. ممنون از نگاهتون رفقا.